دالت شده حدیث فراسه بعد دوم بخیف نفسه دماغ دم آبریزی بعد دوم بشه جلسه طرف نزی مش گفتم میگن شاطیتی اش گفته بود خب آدم مش گفتم خب تو بسای بگی نمیتیش بگوی ها وقتی استفاده وقتی حرفش بزنی وقتی ندیش یه تی بخوره درد نگم تی دوست بزن زشت بعد زشت رو ببینم میخوام کار زشت میخوام راستی بعد زشت که ببرد زشت فراسه همیشه تیک نیست همیشه تیک دقیقا زو خوب بشه باش طوری نیست ها این بسا خوش مشکل دار فقط مشکل دار به تیک یه روزا مشکل تو در برای ترافیک تو فراسه بیو برز زشت نه دوره مریض نگفت چه عملی سرای ما نگفتم چه مریضی دار چه نگفتم بیتونه بنا باید بشیم مجری بنی من تو بیاستم تو نه ایرو نمیشه خیلی دارم چه دلوقتی مدرسه تیکری نخوری سلام يمشي زنجان بالقيس اصلا اشكالهم قال يا قالوا سات زرا طول يا لا قلنا طول زمالي طول نستا خديزه خدي قلنا عزيز طول ما دارد قصة ها ما ذهبت السابق ست سابقين مثلا طول وقت يعني كان تلسي ساعة داشته بود نم سخت سر کنید نم فرصت کنید چی کنید فرصت کورو نید بنا به نظرم میگم مثلا ما چیزی نوبیت واقعا افتاد یعنی چیزی ما قلب خرید بچه خیلی جا افیس کنیم هنو نوالا شانست بی بگم چه میگه سونجرافی رو برامون 3 روز قلبش کار نشد قلبش آسان نون بو از شومه زور چیزی خوش مریض بی سونجرافی همش چمش خود جلو بی خوش سالمه گه سالمه ما گه بچه خوش العاده بینام دخت ناراه نکن همون روز اول بعد گفتم بینام ما یه نیتر بار داره و یه مشکل داره گوش نجرفتی بلگو میخواد بارانو برگردی با خدیجه عروسی کنی الان اخت ناراه نکن
من موقعیت نیست. من دوره خود دای خود خیلی زن حرف بذاری. خب سکنم من دروزه باش حرف میزنم باز من خوشی هر چیزی کنم نوی بدن خود چی کنم بیفرستن نوی خود خود درسته من هم دل میسوسه من هم تنخت ناراحت نکنم نه خواه سیخا ولی همون دوی دور گوگی دوار مشکل داره te گوش نیجی رفتی بینم نه موقعیت دای وای چنین حرف نزده نه وای چنین بگیم برو داخل خود دای خود دلدادی بده خب من یه روز بشیگم بگم وری طوری نیست و قسمت نبی وری او بخواد سوری بخواد بیا و بینی های هوایی بخواد ایت محل نینه خب متسکنم الان ما باید چه کنیم؟ من ناراحتم بشافه الان چی که که ناراحت نیستم مرده ما باید چه کنیم؟ ما چه من بیشتر ناراحتم می روز نیز نخردم تن جیری رسم الان مترش کنم بیا تا پایه بره بونش کنی بریم شیری یه هوایی بخیر گیری اصلا ناموسش من جیری یا واپس الان ما باید چه کنیم سنسی الان بس داخل کمش مرده ما باید چهش بگیریم الان با خریده که نوعی یخت باز سب الان با تا چهارشنبه بره یه سونجرافی ده باش بجری منه ایگته ان خوش سقدا بخیت انا بیا با برای بیمارستان بستریش کنی سقدش کنی سیخش هم ضرر داره به تیم مرده کمش بو ولی باور نکنم فراز خصوصا باور نکنی من با سونجرافی درو کرده بود خود باش برای سونجرافی نه خود باش برای تو خب من نگفتی خود عملی چه دیگه خشه نارا سونجراف من مقصد نیت یه بابا ما شکار کردی یه تو باش رفتی همین تو بابا باید اون یه بابا ما خوب کردی یه بابا ما خرافته که ماشین نیو بری خلاص بس الا دای بس مشکل دای کاری به من ناش اصلا نکنی من هر کاری چون سیت بیام بنا هر تلاشی چردم سیت بیام خوبی بعدی فقط سیت بیام راست اگه اتفاقی سی بس بگم مثلا کاری که سم تو مقصد بیه فاصل گفتم بدون تو یا هیچ کاری نکرده بود فاصل تا داشتم و هر چیزو بتم بی نوام بی این کرام بی یعنی چیزی حرف میزنی لا متفهم خیلی داخل گیری و من این آرامش کنی زنان تا به قسم بیار سعی بزنه در ایزان تا بیاگی ها فراسته 3 کیلو به قسم نه دوار بی آبروز آتی داری فراسته الان کار سخت الان داره برای دیگه تده مثلا دورش بزنی تاش دار بده خیلی زل گمکسش ولی خشول لیشه مثلا نیگه دوار دارم بس اصلا یه اتفاقی بیفته اصلا بیا سر دورش بزنی آدم با بچه‌ش اینطوره خدیجه ولی تمام دریا ما بخواه ولی دو هم دیگه تو افسرده و بیری دو هم مریض و بیری ولی خدیجه خدا قسمت نمی باختم بکشی بنا با هم بدنش که تابرا یه توری یه نونی یه چی بدمش تابرا این حیات و سایه ایوان واسه کنی تو خفه و بیمور الان دویش هم بیا یه چی نره بدو تو بوجش نچید هواشو نروشتی برادا دمسته برادا خدیجه بلوم کنی خدیجه بابا بلوم کنی بری خدیجه خواهی من نراحتی خواستو دستمونو چه کنی خدیجه برزم برادا رفتا انتقام حسابی نمیتونم خدیجه سیکم برادا دیزی خدیجه قلب بچه ایست کرده چرا؟ یعنی چه دوباره امنی نیستمون خدیجه قلب بچه نوشته قلب بچه ایست کرده حرفی خود هیچ نمیدونم نه نکنی خودی نه دوباره خیلی بسته نگردن مو خدیجه کن آسان خودی بزن توی نیست اصلا این رو بود اصلا هر زن آم ناراحتی کنی هر زن نیگو بگو برسیم به سلام بگید سلام میخوام یادم برای تومت میزنی تومت یه خیلی نمیزنی بدم کو ببرم بلش که فراسته طور نیست اصلا یه حرف من قبل ازش کنی باید میشه خود خوش زن رنگش کن بدم کنی خب حالی نه چه کنم فراسته این مثلا سیم آسون خاصی ما سخت خدیجه خود اتفاقی ده واسه خودت که دقیقه اسمان نبی بری بیام این حیات و سایه یه خب او سرد سایه چی بخواه بری این سه چه هایی ده من نرداشتم خود سه هایی دروری هی سه چیزی بدم کنیم بده نسرا خدیجه بده نسرا بده نسرا
سعی صبح عملیستی بود باید درد سر منه بینم صبح این افسرده جوره یا الان سکون یا الان پیشانش بست این درست هیچی نخر خدی انت خوخم ناس ولی خوخم ناسش خدیجه از خدیجه زیبو فرانسه یا خوخم ناسش بینام از دیگه بر بابا بیمارستان شهر و نام منه بینام فرانسه اگه سعی هیچی نمابینه همه تومتی زنه صبح دوارش ما میخواد سمتی فرانسه قلبش ایست چه اصلا رفت تو ناده سری را پیش که میگه خوش سالمه بس خوش قلبش ایست چه کار به تو ناده کار به زور چی نار هستن اصلا میخواد خلاص چی میره اصلا بینم یه الان سال نره صبح میره به صبح مثلا بمیری 20 سال الان برخیز شما میرو بگو داره برخیز شما میرو الان داشت بیا این دواشا ببینه من تیاشا میبینه خدیجه بری بیا و دریا برگوشی؟ خدیجه انا لا تستشكي بنا این هر چیز زنده من عصبی چیه من ناراحت بیام سیزی داره تومتی زنه ها چه بابا لیش تو خود بشنی عصبانی تی گو یعنی که خصوصی رابطه سیراب قلب نمو خون بیام باشه استوان داد نزد نو فراز بدون هیچ سختی نیست بهش چه خود یه چی حرف زدم ناراحت میمون فراز دردش که الان مشاهد سختی خدیجه خب ما سیمو سخته خب بچه ما بی ما دل مسوسه ما میتونی رسید خیلی پیشگیری مادر مونی سوزه خب من هم کروبی بی چه فرقی داره طوری نیست راسته طوری نیست همون اول دکترایی که مشکل داره الان میشن گردن اینا راسته بس که نه جو الان نه الان اصلا موقع اول نیست موقع اول نیست ما خیلی چرا حرف بزنیم یه موقع یعنی که راسته مشکل داره خب وقتی بریم میتونه باش بیتی که نام بلنشی که نام باشی که نام الان موقع فراسته نما الان نما پاش زحمت دیگه الان بس دست داره تو بیت دیگه تو مشکل با مال واسه میرسه خب بس و دست ما دست نمیش ای ما به کاری میگم الان داد نزن نما زحمت نپاش هی باش مگه نون تو بالا مشکل تو بالا نوتسنی بوی طوری نیست حدیث بارتا فراسته بابا من دیگه اول گوش من نجرفتی سی چه بابا چه گوشی خدیجه دایدارگ مشکل داره نیتر باردارو بود راست هی باش شروع کردم موقع اول نیست میگم موقع اول نیست میگم فراسته اینو من دیلو فراسته جو تره مقصد بدونه تیچنه بس نکن تیچنه حرف قلیه نکن فراسته خدیجه عصبانیه میخواد نشناسو اینطوری نیسته انا عصبانی یه حفیزه ته دوباره هنیه مثل قیمون بدون اشان باشه چی مثلا اول تست کنید بعد حرف بزنید حرف مفتی زنید تیم در روز باید خدیده پیتی کنم
بلاشی کنم آی برام تایی برام نونی برام سیش ناراحت بیرون سیش جیری بسم واسه خریده امش کارش کنه چی بلاسر مو طوری نیست فراز الان به قسمت این حرفه نداری فراز و ما یه به حرفه قسمت سر دورش بزنی ها فراز می‌برم خب به ترس دنیا به ترس میشه به ترس دنیا میونه فراز البته خوش دارش نخوبه همه وقتی دیگه ترسن هیچ که به خاطر رفتارات اینو نیا بلقتش به خاطر مریض اینو هم بدبخت بود، فراز تو سر تو که بدبخت رو گیرمه بلقتش که لازم بدبختی فراز همه کارت نه ها هم خاطر کلاس کلام انا بگو ها من بدبختم فراز همه کار ما اینو فقط الان بفرستی که همه نما خون بچه نم سر تو برا بینا خدیجه بنام خوشی چیزی کمک دستی من حالا تیاتر تو نبود بیری تو این چنین دسته بعد تو من نخواهم چه شو کنم چه زشتی ایگو این کار بعد دم دست بره بعد بنام بیاش بده پاس زشت باشه نه باشه نه بنام ایزینه مریضی بو صبح دردسری بوسی باش الان به کسی باش حرف بزنم باش حرف بزنم شاه حق با دو شاه تره هیچ صورت داره خدا بیا برسی لاتا به کسی بیا خیلی از طوری نیست خیلی طوری نیست راست خیلی طوری نیست طوری نیست خدیجه باشه عزیزم درستی با عزیزم خدیجه خدیجه شاب قسمت نبیش ما ببین وقتی قصه سکن خدیجه سکن تو درست بچه داره باید مطمئن باز دوباره میتری عزیزم سلام کن باز دوباره سی چیزی شاید گارم برو نه های تقصیر بخبه دارم به کس نمارمش من به کس تو بخریده
بس یه دقیقه مگیری عزیز یه دقیقه مگیری خواهش خدیجه کورم جدی خامه الو بخیز تمنا منتظرتون خدیجه همین توی گیری بره ببینم شما دیگهش نخواه بیا باش بیا سر دورش بزنم با آتش بو بیا دیگه دارم وقتی خوش فرمشون دارم سیزش بو بیا اون مطابق بخیز بیاد سلام خوبی بخیر؟ بله اما باید نارم من اصلا بطایی بودم تو بیاستم تشبی بود تو اما اش مقصر تنی تی دو رایتنی باش چردی خدیده خدید خدیده خدید صدق صدق خدیجه ها؟ خدیجه صدق بیتونی بینا باید بشیم مجری منی من تو بیاستم تو نیست دو بیرو صدق تو بیاستم صدق باید گسمه برام وقتشه نه ما قرار با هم برای سونوگرافی دوام استکار یه خیلی از سونوگرافی ما تمیلی گریبه خدیجه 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 استمای ما دیگه یه جواب آزمایشون ما سونوگرافیش یکی که بچه‌ش نام ایست قلبی شده اینا سیتیه من شاید چیش گفتیم نه اصلا کاری ناره یکی ایست قلبی شده مشخص زیبا با دنیا حرف بزن زیبا بشی جمع بشی خجالت دارم چیزی گفتیم در سطحی کنیم نخوری سلام خوش بینی را الان خوشش اصلا دویتون از زشت دویتون من زشت خدیجه ایو آتونو نه این رسم گرافی بعد قلبش تشکیل وجود با هم رفتیم میده خب با هم مایتی تنم با قلبش تشکیل سالمی حالا چشه الان دوشیگان با هم را دیدی فراسته اصلا کار یه ناره نه بخیز یه قلبش ایست شده به نام نورداشته بوده فرانسه اما هم مال همینه مال استرسه مال ذره مال بحثه مال بره چیزی نبزنی خدیجه این حرف تو بزنی مثلا حالا باید گتن ها دوباره باید گتن بگی بیرون بیماندسی حالا تو نایید نمک تو روز همیچ نگیری بدون خدیجه میگم یه اتفاق میگم طوری نیسته مختلسین دوباره میگم بالا رو مشکال ناری چنین نیسته هم اینجا نگیری خدیجه ما دونو سیموس نباید چنه بگیری نباید شاید تیشه سوسی بنیگون نه بخیر ما هیچ پنهان نیکنیم ما هم یه بیخوش جونه در قرار 28 با هم برین در یه چنین برام سکار در قرار 27 با هم بیم ما اوزه ما تا همین داخلیجه گو تا همین گیریوه اگه زمان اگه چنین با بچه‌ام قلبشون نامه سونی روش نگو خدیجه اگه نامه چاقی اگه که کسان قلبش میزنه مالی ابو بطاقه قلبش تشکیل ابو قلبش نزن مالی چی خدیجه دودی هاتن نیستم حالا تخت ناران نکن جاتا تایید تخت ناران نکن خدیجه ما بنا پوش بیشتر مگم می‌گذار تو بیام توی ما حالا دست خالی ما خدیجه تو بچه تخت ناران مجری توری نی مجری تو
درست همونی های تو یه نونیتی ها اصلا هر چشیگاه هیچی نمیخرم اصلا من تو نیاز هستم تا برای یه هوای بخریم نمیریسه با ما در بحثی کنه بینم تازه او الان بخورنش خبره شدنت اشتباهی بخیر تو چرا چه کارش تو واسه بخری اصلا همون تو شما همون تیم ناراحت بی یزام خونی بدون سوچی بس اینی بود همه مقصد تنی تو فرانسه در مدرسه چه عدد دوباره برداشته بود ما چه بکنیم بخیر ما چه بکنیم برفتیم کولو برفتیم کوری ما چه بکردیم معلومی فراستی دیگه این مریضی نه چی جواب من پنهان کردیم دیگه سیت همون رو خاطر من نگفتیم چه مریضی داشت ما باشی که من مریضی سبی اگه اب که مشکل که کم خونه که مال پلاک تو خونشه سین نگفتیم ما اصلا من با اشکال نمیگه ربطی ناره فرانسوی که دیگه سین نمیگفتینه فرانسوی کارله و روزی برده همه استرس همین تو زشواره چطابتش بیان خدیجه بنام که بنام دلم دست دوید خدیجه بنام کنیم خدیجه فاطمه بچه مای کنیشتی مجدی لا تخطنا رانك مجدي خدا ما مال استرس ما مال ناراحتیه هاش حرف و ذر و بحث و زندگی و این البته عشان بس راسون جرافي قلبش تشديد و بهلا مثلا عقل قلبش بالواسطه يعني مشكله يصير ارزش بقدر میگه بچه هر سالم بیره قلبش اصلا تشکیل نیابی خام هزار تا امید و آرزو رفت کن ربنا بخام سخت نوران نکن دفراتان نونی قلبت یه ای بیتی داشتی تخت نوران نکیت طوری نیست حتی بارا بصدانی زالت رو بیان موقع طالت ما مقصرتني ما دستی بیچ مثلا نبی بسازم نو اشی من بسرم رفتم اشی بخاطر بنام و بسامه یا زنده یا بسی تو زنده یا بسی تو بنام بابا سنت هیچی باید حرف بزن در باره من حرف بزنی یعنی فراسا کی در مورد حرف بزن اگه چی کردی اگه من فقط چی کردی فراسا حق داره تخیل اذیت کردی فراسا تو شردی یعنی با اذیت تو شاید چی بگو چی هیچ دیگه معلوم نیست فراسا هیچ معلوم نیست هیچ معلوم نیست فراسا یعنی تو به ناسیتی حرف لیزری ها خیلی دایتی در باره من حرف بزنی اصلا تو در باره حرف بزنی فراسا اگه چی بالات رو ایتون هرچی دایتون رو ببین نه بین بردم هدیه تو روز ناراحت به حتی و هم بتمه کرم نرم یعنی چی یعنی نمی‌رسیده اصلا کوری ای خدا تو ما یعنی نمی‌زنی تو خدالت بشه حدیث فراسا بعد دو به نفس ما خودم آبروزی بعد دو میشه چرا تو حرف نزنی ماش گفتم میگن شاطیه چیش گفته بود خب الان منش گفتم خب تو بسای بین من چیش بود ها وقتی استفاده وقتی حرفش بزنی وقتی ندیش یا چی بخوای درد نگم چی فقط دو تا خواست یا ببر برد شاد و سرش بزنی بیومد رو کولو بیومد تیکی سرش بزنی بیومد تیکی سرش بلام کن نه میخوام نفسن خده خواست فراسا حق داره تو حق داره اما حق داره تو خیلی ما اذیت کردی تو خیلی ما اذیت وقتی کردی خدالت میکشی فراسا به دست آس شو بیا بسا بنا بسا زشت بعد زشت رو بنا میخوام کار زشته میخوام نسیتی بعد زشت که ببرد زشت فراسا همیشه تیکی نیست الا همیشه تیکی دیگه زو خوب بشه باش تو نیست ها این بسا خوش مشکل دار فقط مشکل داره به تیکی روزا مشکل داره برای تو ترافیک فراسا هر داره فراسا بیا بر زشت نه دوره مریض نگفتش اولی سوال ما نگفتم چه مریضی داره چه نگفتم بخیز فراسا هر حرف زدت بلیش صاف الان تو باید خورده آرامش لا خریده من نمیدونم اوشو چه اون بخیز من از کم یا بخیز من فراسا بنا زایده که حال دو بره و اومد همون اومد تو بخیز تو سیزه از این تعبیر نومدش ها اگه خواست بیو بردیشه یا بیو بایی سرش بزنی نیومد خش یه دل ما امورو بوده نیومد یه دو روز به تنیسی ناراحت
در مورد حرف نزدید اصلا هیچ دیگه کدوم. رفتارش فراسر میچین به تبرم من بخون چپ بیام رفتار فراسد ها تمسی درست. سیزونت کو فراسد، من نمیشه فراسد، آرام فراسد، ببرید زشته. آرام زنده نخیتونه شکی تا آنچه حامله خوش میتونم حقشه بخیر استوری تو خودش کنه یه حرف چیزی خود استوانی بو بگش استوری حالا خب بیاد دمش که بینم و یه نموردی بسی بخیر تی فراسد بیدی خودش من آرامش نمو خدیجه کل بیام بیده. رو واسه دیگه بخیر استو رو سیم استو ما رو سیم استو ما رو بعضی به خدا بعضی زندگی که آنم بهتر. خوش راحت بود بهتره که ایتون اذیت او بود بابا ما سونی را پیش شکمش که همچی سالمه هیچ مشکلی نارست شکمش تو بعد چشمی نه بگیستم بس ایست قلبی چیه اصلا من این مشکل است با همین که فراسد برش چیزانه استرس وارد دوبی است قلبی که مگیتونه وقتی فشار بالا پایین نیگو استرس قلبی که استرس ایجاد مگیتونه تن زن کن نبیری مگه تیره قبلی رو تیش بشینی خودای چوی حالا چوی میگوی ما چوی گفتیسش حالا ما گفتیس چه داری ببلدم سکو بر الخیز پاستا میتونم اصلا ما خام میتونم باش حرف بزنم خام چیکارشو میتونم باش یکی دهم کنم طالما این چوی گام تاثیر تو بخاطر چوی بخاطر هیچ دفعه روز بعدش برای جایی بده بهتره فهمید چوی گام خود چوی بخاطر چوی گامش لتخت نرامكو واخذ بيني ري خلاص میتونی تین اما دانه برم سمعدم ساعنا واس شده من ماله من ساعنا واس شده من رو بند معصا بگو رو بند معصا اما نکنم اونی نومه اون تو من کمک بزنم فراسد تخی هیچ کارش نیست که لاغش هابت دوی کار میشه باش حرف بزن آرامش کنه تخی همه چیگه همه با قاره و دال زید داستن خصوصی که حرف ایترا بیزنه راست من هیچ حرف نزیده فراسد بزن مشکل هم و برم خب مقصه میبینم چه فلاسه؟ برم تا خود اولی حرف دیگه بری خیلی دیزه خیلی همون تمرو چه سویراه زن بوده یا خون تاکن بیمار باش برفتمه ایتونه و روزش نرفته ایتونه حالش بعد با بینه خوشحالیم حتی ما ایتا خوشحالیم من ما رو گفتن یه سنسیش یه هدیه چی بیارم ازبکستان اصلا خب هم رفتم اصلا میاد اصلا اتفاق بیفته اصلا حالا مسئولی که فرانسه دیگه دوری شام مشکل داشت این مشکل میگم فرانسه ویل کات کار فرانسه نداشته بود حرف میزنه ما دویش یا خود دویش سنس نخو بدش کنیم نه این مشکلی است بی من قضیه خود حوادث خدیجه و آرامش خدیجه بی خود چی بخیر اما دوام میره قلب و هم فرانسه دیگه که او این بخوره و ورق روی چند ماه و دست راحت بیرون بید بیتش کنه بیتش خطه بینی ری خطه بینی ری خطه ودی بیوم امرم کلیه امرم توی از مار بخردمونه بهتر بیتاته فرانسه بگیر که ایتونه وقت کنه